Hello. سلام. And we're back in the Jesus series. برگشتیم با یک ویدیوی دیگه در رابطه با عیسی. We're picking up where we left off in the last video in John chapter 7. میخوایم از ادامه قسمتی که توی ویدیوی قبلی خونده بودیم در یوحنا باب 7 رو الان ما هم ادامه بدیم. Now, in this section of John, there are lots of long speeches. توی این قسمت از انجیل یوحنا سخنرانی‌های طولانی نوشته شده. And they're very in detail and contain lots of teaching. که جزئیات زیادی هم توی این سخنرانی‌ها ثبت شده که نیازمند اینه که بخوایم تعالیم و درس‌های خیلی زیادی رو در رابطه با این قسمت‌ها داشته باشیم. But remember, what we're focusing on in this series is Jesus himself as the person. ولی به یاد داشته باشیم که ما توی این سری مجموعه از ویدیوها در رابطه با خود عیسی مسیح داریم صحبت می‌کنیم. To look at all his teaching in the depth it required would take lots of videos, so we're just going to pull out the key parts. اینکه بخوایم تمامی تعالیم مسیح رو با جزئیات توضیح بدیم نیازمند اینه که بخوایم ساعت‌های زیادی رو در رابطه با این موضوعات صحبت کنیم. بنابراین برای اینکه موضوع رو خلاصش کنیم فقط قسمت‌های مهمی که در رابطه با مسیح بوده رو بررسی می‌کنیم. And the context of this is that Jesus is in the temple. در رابطه با این قسمت قبلا هم خونده بودیم عیسی تو این قسمت در معبد خدا بوده. The rulers of Israel hate him and they're trying to turn the people against him. اومده بوده به معبد در اورشلیم و رهبرهای مذهبی یهود هم ازش متنفر بودن وقتی می‌دیدن که عیسی بین مردمه. And the people are in two minds. Is he a good man? Is he a bad man? و بین مردم هم دو دستگی ایجاد شده بود. یه سری‌ها میگفتن عیسی آدم خوبیه و یه سری‌های دیگه هم میگفتن عیسی شخص بدی هستش. So let's read verses 25 to 27 of John chapter 7. حالا بیایم با هم داستان رو بخونیم و ادامه بدیم. یوحنا باب 7 آیات 25 تا 27. پس برخی از اورشلیمیان گفتند آیا این همان نیست که قصد کشتنش دارند؟ ببینید چگونه آشکارا سخن میگوید و بدو هیچ نمیگویند. آیا ممکن است بزرگان قوم به راستی دریافته باشند که او همان مسیح است؟ ما میدانیم این مرد از کجا آمده است. حالان که چون مسیح ظهور کند کسی نخواهد دانست از کجا آمده است. So they say, look, why aren't they arresting Jesus if they want to kill him, these rulers? آدمو با خودشون میگن این رهبرای مذهبی که قصد کشت مسیح عیسی رو داشتن چرا پس الان دستگیرش نمیکنن؟ Maybe they think he's the Christ. شاید به خودشون فکر میکنن که این آدم همون مسیحه. But then someone else in verse 27 says, no, but we know where this man is from, and when Christ comes, no one will know where he's from. ولی بعد تو آیه 27 یه نفر دیگه میگه که نه ما هممون میدونیم این مرد از کجا اومده ولی اگر مسیح بیاد کسی نمیدونه مسیح از کجا اومده. Now it's clear from the whole of this chapter that people they're not in agreement or understanding everything about the Christ. کاملا واضحه که توی این قسمت هایی که داریم با هم میخونیم مردم موافق نیستن با هم، یعنی یا کامل درک نکردن که مسیح کیه یا مخالفن باهاش. As we'll see later in the chapter, some people say they know exactly where Christ will come from. They said the Bible says from Bethlehem. در انتهای این قسمت میبینیم که مردم میگن که یه سری از مردم میگن که ما میدونیم مسیح از کجا میاد، همونطور که گفته شده مسیح از بیت لحم میاد. So we get the impression that people are very confused about the Christ. پس یعنی اینجوری به ما ثابت میشه که مردم آدمهای متفاوت خیلی سردرگم بودن در رابطه با مسیح که مسیح کی هست واقعا از کجا قراره بیاد. But the whole point is they are missing the key point which Jesus is trying to make. ولی نکته اصلی اینه که اون موضوع اصلی که عیسی داره بهشون تلاش میکنه بهشون یاد بده رو درک نمیکنن. It didn't matter which city or which place Jesus was from. فرقی نمیکرد که عیسی از کدوم مکان و از کدوم شهر اومده. Some people were saying, oh no, he wasn't born in Bethlehem, so he can't be the Christ. یه سری ها میگفتن نه عیسی که توی بیت لحم به دنیا نیومده پس نمیتونه مسیح باشه. And some people were saying, well, he comes from Nazareth, and surely we wouldn't know where the Christ came from. و یه سری دیگه میگفتن که این شخص این عیسی از ناصره اومده و ما نمیدونیم مسیح ریشش از کجا بوده. And Jesus says to them, you're thinking about completely the wrong
things. و عیسی در ادامه بهشون میگه که میگه شما دارین در حقیقت به چیز کاملا اشتباهی فکر میکنین. Verses 28 and 29. آیات 28 و 29 رو میخونیم. آنگاه عیسی به هنگام تعلیم در معبد ندا در داد که مرا میشناسید و میدانید از کجایم، اما من از جانب خود نیامدم. او که مرا فرستاده حق است و شما او را نمیشناسید، اما من او را میشناسم، زیرا من از اویم و او مرا فرستاده است. Jesus says, why are you so concerned with where I've come from physically? عیسی داره بهشون میگه که میگه چرا اینقدر براتون مهمه که من از کدوم شهر اومدم؟ He says what's important is who I come from. بلکه در ادامه میگه که چیزی که واقعا مهمه اینه که من از چه شخصی اومدم، از سمت چه شخصی اومدم. The important thing about the Christ was that the Christ came from God. The Christ was sent by God. مهمترین نکته که در رابطه با مسیح وجود داشت اینه که مسیح از سمت خدا اومده بود و خدا اون شخص رو فرستاده بود. That's why Jesus says, I'm not here on my own, but he who sent me is true. اینجا هم دقیقاً عیسی داره همین رو میگه من از خودم نیومدم و از سمت خودم نیومدم، از سمت شخصی اومدم و شخصی من رو فرستاده که حقه. He's saying, do you really want to know if I'm the Christ? بعد بهشون میگه که آیا واقعاً میخواین بدونید که من مسیح هستم یا نه؟ Stop thinking about what city I'm from. اینقدر خودتون رو درگیری نکنید که من اهل کدوم شهر هستم. Look at me, look at how I act, look at what I say, look at what I do. بلکه به خود من نگاه کنید. ببینید من چه چیزهایی رو به زبون میارم، چه حرفهایی رو به زبون میارم، چه کارهایی رو میکنم و رفتارم چطوره. And if they really looked at him in that way, it was clear he was from God. و اگر واقعاً به اعمال و رفتار و حرفهای عیسی گوش بدن، به صورت واضح متوجه میشن که عیسی از سمت خداست. So if it was that obvious, why didn't the people know? پس اگر انقدر این موضوع انقدر واضح بوده، چرا مردم نمیدونستن این قضیه رو؟ The answer's at the end of verse 28. جواب سوال در انتهای آیه 28 هستش. He says to the people about God, you don't know him. داره بهشون میگه که شما اون خدایی که من رو فرستاده رو نمیشناسید. And that's the point. نکته قضیه هم همینجا بود. They didn't really know what God was like, so how could they know that Jesus was like God? اونها این آدما واقعا درک نکرده بودن که خدا چه جوری هستش و وقتی خدا رو نشناسن چطور میتونن تشخیص بدن که اعمال و حرفهای عیسی دقیقاً مثل خداست. He's saying to them, if you were really devout, if you really knew and understood God, you would see straight away I'm from him. پس اینطوری داره بهشون میگه که اگر شما واقعا خدا رو درک کرده بودین و به خدا متعهد بودین، میتونستین راحت درک کنید که من از چه شخصی گرفته شدم و از سمت چه شخصی فرستاده شدم. The fact they didn't know just showed how unspiritual and far away from God they were. این حقیقت که اینها متوجه عیسی نشدن که از چه شخصی فرستاده شده، از سمت چه شخصی، داره نشون میده که چقدر آدم‌های بی ایمانی بودن و معنوی نبودن و خدا رو درک نکرده بودن. Imagine how frustrating this was from Jesus that he wasn't accepted because they didn't know God. تصور کنید که این موضوع چقدر خود عیسی رو اذیت می‌کرده که این آدم‌ها به خاطر فقدان شناخت خدا نتونستن عیسی رو درک کنن. He was doing everything he needed to do, but it still wouldn't work. عیسی هر کاری رو که نیاز بود و انجام داد، ولی باز اینا درک نکردن. And then the rulers do try to arrest him. و بعد در انتها اون رهبرهای مذهبیشون تلاش میکنن که بیان و عیسی رو دستگیر کنن. Verse 30. آیه 30 رو میخونیم. پس خواستند گرفتارش کنند، اما هیچ کس بر او دست دراز نکرد، چرا که ساعت هنوز فرا نرسیده بود. So they tried to arrest him, but for some reason they couldn't get to him maybe. پس تلاش کردن عیسی رو دستگیر کنن، ولی به هر دلیلی نتونستن، شاید نتونستن بهش برسن. But they're showing their aggression. ولی با این حال اون عصبانیت خودشون رو دارن نشون میدن. And again, but it wasn't his time, so they would never be able to get him. یعنی از روی عصبانیت میخوان عیسی رو دستگیر کنن، ولی چون زمان مرگ عیسی فرا نرسیده، اونها هم نتونستن گیرش بندازن. But some of the crowd start to believe, verse 31. آیه 31 رو بخونیم میبینیم یه سری از آدم‌هایی که اون وسط بودن دارن کم کم به مسیح ایمان میارن.
با این حال بسیاری از آن جماعت بدو ایمان آوردند. آنان میگفتند آیا چون مسیح بیاید بیش از این مرد معجزه خواهد کرد؟ So people say, look how many miracles he's done. Surely the Christ wouldn't do more than this. پس یه سری از آدم‌ها میگن که ببینید این آدم چقدر تا حالا معجزه کرده. مطمئناً اگر مسیح شخص دیگه‌ای باشه و بخواد بیاد بیشتر از این آدم نمیتونه معجزه کنه. So people are starting to believe, but it's still for the wrong reasons. پس یعنی کم کم مردم دارن بهش ایمان میارن ولی دلیل ایمان آوردنشون اشتباهه. We've seen this many times. Jesus wanted people to believe because of who he was, not because he did miracles. چند بار در مورد این موضوع تو کتاب مقدس دیدیم تو اناجیل که عیسی دوست داشت مردم به خاطر خودش ایمان بیارن و به خاطر شناخت خودش، ولی خیلی از مردم به خاطر اینکه ازش معجزه میدیدن و دنبال معجزاتش بودن میومدن سمتش. But the rulers, this angers them that people are starting to turn after Jesus. ولی وقتی اون رهبرای مذهبی یهود میبینن که خیلی از آدما دارن به سمت مسیح میرن و باورش میکنن، عصبانیتشون بیشتر میشه. So verse 32. آیه 32 رو میخونیم. اما به گوش فریسیان رسید که مردم درباره او چنین همهمه میکنند. پس سران کاهنان و فریسیان نگهبانان معبد را فرستادند تا او را گرفتار کنند. So they actually tried to send people to arrest him. پس یعنی یه سری از آدما رو فرستادن که دستگیرش کنن. And it seems it's not, they don't try to do it openly, they try to send them secretly to grab him. و حتی جوری همین کار رو نخواستن بکنن که مردم همه ببینن. به صورت مخفیانه یه سری ها رو فرستادن که دستگیرش کنن. And we're actually going to skip ahead a few verses to see something interesting. حالا میخوایم یه چند تا از آیات رو رد کنیم و نخونیم و برسیم به یه سری از آیاتی که خیلی جالب هستش. And it's a few days later. که چند روز بعد از این قضیه هستش. Verse 45. آیه 45 رو میخونیم. پس نگهبانان معبد نزد سران کاهنان و فریسیان بازگشتند. ایشان از آنها پرسیدند چرا او را نیاوردید؟ They hadn't arrested him. دستگیرش نکرده bودن هنوز. Had they not been able to find him? آیا پیداش نکردن؟ That wasn't the reason. دلیل اینکه دستگیر نکردن عیسی رو این نبود که پیداش نکردن. Look at verse 46. آیه 46 رو ببینین. نگهبانان پاسخ دادند تا کنون کسی چون این مرد سخن نگفته است. They had gone and they'd heard what he said and they decided not to arrest him. پس یعنی نگهبانهای این فریسی‌ها رفتن، پیداش هم کردن، حرفهای عیسی رو گوش کردن و بعد تصمیم گرفتن دستگیرش نکنن. They say no one's ever spoken like this man. و بعد به فریسی‌ها گفتن هیچ آدمی تا حالا پیدا نشده که بخواد مثل عیسی صحبت کرده باشه. So the people who were sent to arrest him had heard him and it convinced them not to arrest him. پس یعنی آدم‌هایی که برای دستگیر کردن عیسی رفته بودن متقاعد شدن که عیسی رو دستگیر نکنن. They knew there was something special. میدونستن که در عیسی یه چیز خاصی وجود داره. But the Pharisees, the leaders, they are so angry at this. ولی اون فریسی‌ها، اون رهبرای مذهبی خیلی عصبانی شدن وقتی چنین چیزی رو شنیدن. Verses 47 to 49. آیات 47 تا 49 رو میخونیم. پس فریسیان گفتند مگر شما نیز فریب خورده اید؟ آیا از بزرگان قوم یا فریسیان کسی هست که به او ایمان آورده باشد؟ البته که نه، اما این مردم عامی که چیزی از شریعت نمیدانند ملعونند. And they say, look, he's deceived you too. پس بهشون میگن شماها رو هم گول زد. They say, look at us, your leaders. Have any of us believed on him? و بعد به اون نگهبانا میگن به ماها که رهبران مذهبی شما هستیم نگاه کنید. آیا کسی از ماها بهش ایمان آورده؟ They say, no, of course we haven't. مطمئنا هیچ کدوم از ماها بهش ایمان نداریم. And then they say, look, this crowd, they know nothing of God's law, so they are cursed. ولی این آدم‌های معمولی که بهش ایمان آوردن هیچ چیزی در رابطه با شریعت خدا نمیدونن، واسه همین هم ملعون هستن. This just shows how evil the rulers were. اینطوری داره به ما نشون میده و متوجه میشیم که چقدر این رهبرهای مذهبیشون بد و شریر بودن. People in the crowd were starting to believe. آدم‌هایی که دور و بر عیسی بودن کم کم دارن به مسیح ایمان میارن.
The soldiers who were sent to arrest him were starting to believe. حتی این سربازایی که فرستاده شدن تا عیسی رو دستگیر کنن هم ایمان آوردن. Even though the rulers were doing everything they could to scare the people and stop the people from believing in Jesus. با وجود اینکه رهبرای مذهبی تمام تلاششون رو دارن میکنن که مردم رو بترسونن از ایمان آوردن به مسیح. It just shows what a toxic atmosphere it was in Jerusalem at the time. تمامی این چیزایی که خوندیم داره به ما نشون میده که جو اورشلیم اون موقع چقدر سمی و چقدر بد بوده و مردم تو چه شرایطی بودن. And even one of the rulers starts to try and argue with the rest of them. و اگه ادامه رو بخونیم میبینیم یکی از همون رهبرای مذهبی با باقی رهبرهای دیگه داره سر این قضیه بحث میکنه. Verses 50 to 52. آیات 50 تا 52 رو میخونیم. نیقودیموس که پیشتر نزد عیسی رفته و یکی از آنها بود گفت: آیا شریعت ما کسی را محکوم می کند بدون اینکه نخست سخن او را بشنود و دریابد چه کرده است؟ در پاسخ گفتند: مگر تو نیز جلیلی هستی؟ تحقیق کن و ببین که هیچ پیامبری از جلیل بر نخواسته است. We met Nicodemus previously in another talk and he was a very important leader in Israel. در رابطه با نیقودیموس قبلا تو یکی دیگه از ویدیو خونده بودیم که یکی از رهبرهای مهم بنی اسرائیل بود. And he says to them, we haven't even listened to what he's got to say. How can you condemn him without hearing him? نیقودیموس هم اینجا به اینها میگه ما که هنوز به حرفهای این آدم گوش نکردیم. شما که نشنیدین این آدم چی میگه، چطور میتونید نشنیده اینطور قضاوتش کنید؟ And they just mock him and say, oh, are you from Galilee too? و بعد آدمای اون رهبرای مذهبی نیقودیموس رو مسخره میکنن، بهش میگن تو هم مگه اهل جلیل هستی؟ In other words, they're saying, are you one of these stupid crowds from Galilee too? به عبارتی با گفتن این حرف دارن مسخرش میکنن و میگن تو هم یکی از همین احمقای جلیلی هستی که باور کردن بهش. They are saying, the crowd is stupid. Anyone who believes in him is stupid. به عبارتی دارن میگن هر کسی که به عیسی ایمان آورده احمق و نادونه. They are saying, we are the clever ones and we know he is not the Christ. و ماهاییم که این وسط عاقل و باهوش هستیم و میدونیم که این شخص اون مسیح نیست. So this is what it was like for Jesus when he went to Jerusalem. پس وقتی عیسی به اورشلیم رفت شرایط براش توی اون موقعیت اینطوری بوده. It was a place of confusion. اون محل یک محل پر از سردرگمی بوده بین مردم. And we can see this amongst the people. حتی بین مردم هم میبینیم که این قضیه وجود داشت. The last verses we'll read are verses 40 to 43. آخرین آیاتی که میخوایم با هم بخونیم آیات 40 تا 43 هستش. برخی از جماعت با شنیدن این سخنان گفتند به راستی که این مرد همان پیامبر موعود است. دیگران میگفتند مسیح است. اما گروه دیگر میپرسیدند مگر مسیح از جلیل ظهور میکند؟ آیا کتاب نگفته است که مسیح از نسل داوود خواهد بود و از بیت لحم دهکده‌ای که داوود در آن میزیست ظهور خواهد کرد؟ پس درباره عیسی بین مردم اختلاف افتاد. So, it's what we said earlier. The people don't know what to think. پس همونطوری هم که گفتیم خود مردم هم حتی نمیدونن قضیه چیه. Some are saying this is the promised prophet. یه سریا میگن عیسی همون پیامبریه که همون نبیه که وعده داده شده بود در موردش. Others are saying this is the Christ. یه سریا دیگه میگفتن که نه این اون خود مسیحه. And others said no, it's not the Christ because he's meant to come from Bethlehem, but this man's from Galilee. یه سریا دیگه میگن نه مسیح نیست چون قرار مسیح از بیت لحم اومده باشه ولی این آدم اهل جلیل بوده. And it says the people were divided because of Jesus. و بعد در انتها میگه که بین مردم اختلاف افتاد سر عیسی. The people didn't know what to believe. They were full of confused ideas. مردم نمیدونستن به چی ایمان پیدا کنن و چی رو باور کنن. پر از سردرگمی بودن همشون. Because they didn't really know God. و دلیل اصلیش هم این بود چون خدا رو به درستی نمیشناختن. And this was largely the fault of their leaders. و در حقیقت در اصل این مشکل رهبرای مذهبیشون بود که این آدم خدا رو درست نمیشناختن. The leaders didn't know God. خود رهبرای مذهبی هم درست خدا رو نشناخته بودن. Even though they thought they did. با وجود اینکه فکر میکردن خدا رو میشناختن ولی در اصل اینطور نبود. They looked down on the crowd, thought they were stupid and they thought they were better than them. این رهبرهای مذهبی مردم رو تحقیر میکردن و فکر میکردن خودشون بهتر از اونان و اون مردم آدمای نادونی هن. They didn't try and lead them and teach them. اصلا تلاشی نکردن بخوان مردم رو به درستی هدایت کنن و بهشون تعلیم بدن.
And when the crowd disagreed, they scared them so they wouldn't go against the leaders. و وقتی هم که مردم مخالف بودن باهاشون، تلاش کردن رهبرای مذهبی مردم رو بترسونن که به خاطر ترس مردم باهاشون دیگه مخالفت نکنن. We saw that in the last talk where people were scared to even talk about Jesus because they were scared of the leaders. توی ویدئوی قبلیمون در رابطه با این قضیه خوندیم که به خاطر ترسشون، مردم به خاطر ترسشون از رهبرای مذهبی حتی میترسیدن که بخوان بلند صحبت کنن و بین خودشون حرفشون رو نگه داشتن. The reason we've looked all of this is to try and understand what it was like for Jesus. دلیل این که تمامی این موضوعات رو خوندیم چون میخواستیم درک کنیم که شرایط برای عیسی چطور میگذشته. Remember, this is 6 months before his crucifixion. به یاد داشته باشیم که این قضیه که داریم میخونیم 6 ماه قبل از به صلیب کشیده شدن مسیحه. He started to focus specifically on Jerusalem to try and teach them and preach to them. و عیسی توی این 6 ماه آخر داره تمام تلاشش رو میکنه که بر خود اورشلیم متمرکز بشه و به اونها تعلیم بده. And it's a complete mess. و همه چیز قاطی شده اون وسط و هیچ چیزی سر جاش نیست. The people aren't led, they're confused. مردم به درستی رهبری نمیشن، همشون سردرگمن. The rulers are evil. حتی خود رهبرهای مذهبی شریر و بد هستن. The rulers cause big problems and make people scared. و این رهبرهای مذهبی مشکلات زیادی به وجود آوردن و باعث ترس مردم شدن. And it causes so much confusion that no one just looks at what Jesus is doing so they can clearly see he's from God. و کارهایی که اینها دارن میکنن انقدر باعث سردرگمی مردم شدن که مردم دیگه واقعا به خود مسیح نگاه نمیکنن ببینن بهشون ثابت بشه که واقعا مسیح از سمت خداست. Imagine what it's like to be Jesus. تصور کنید که بخواین عیسی باشین توی یه چنین موقعیتی. He has to go around secretly. عیسی مجبور بود هر جایی که میرفت به صورت مخفیانه بره. People are trying to arrest him. و مردم هم دنبال این بودن که دستگیرش کنن. Some of the crowd want to grab him, some don't. یه سری از آدمایی که دور و برش بودن می‌خواستن دستگیرش کنن، یه سری دیگه هم نه، موافق بودن با مسیح. And no one would just listen to him. و هیچ کس هم اصلا به درستی به حرفای عیسی گوش نمی‌کرد. And he's got to keep doing this day after day. و عیسی مجبور بود هر روزه همین شرایط رو پشت سر بذاره. I think it just shows us again how hard it was for Jesus to be rejected by the very people he loved. تصور کنید چقدر شرایط برای مسیح سخت بود که عیسی تمامی این آدم‌ها رو دوست داشت ولی همشون داشتن هی عیسی رو رد می‌کردن. Let's make sure we're not like that. بیاین ما مطمئن بشیم که اینطور رفتار نکنیم. Let's make sure we really look at God and Jesus, what they do, and have that love for them. بیاین تمام تلاشمون رو بکنیم که واقعاً خود عیسی رو و خود خدا رو به درستی بشناسیم. And if we really listen to what Jesus said by reading about him and reading his words, it will do that to us. اگر واقعاً به حرفهای عیسی، به کارهایی که عیسی انجام داده نگاه کنیم و گوش بدیم، متوجه میشیم که از سمت چه کسی اومده. Remember what the people said who were sent to arrest him? به یاد داشته باشین آدمایی که رفته بودن دنبال عیسی که دستگیرش کنن چی گفتن؟ No one spoke like this man. اون نگهبونا گفتن هیچ آدمی پیدا نشده که مثل این آدم بخواد صحبت کرده باشه. And we have his words recorded for us in the Gospels. که ما هم حرفهای همین آدم برای ما ثبت شده تو این اناجیل که میتونیم بخونیمش. Let's focus on that and focus on him and really grow to know him and love him. بیاین واقعا کلامی که عیسی به ما گفته رو بخونیم، کارهایی که انجام داده رو ببینیم که چطور رفتار کرده و ببینیم که عیسی چطور بوده. And then we will truly grow to know him and love him. اینطوریه که واقعا میتونیم در شناخت مسیح رشد کنیم و بیشتر از قبل دوستش داشته باشیم. Thank you. مرسی.